باید تاکید کرد که همراهشوی تاجیکستان با کنونسیون نامبرده پهلوهای مثبت اقتصادی و تجارتی نیز دارد. از جمله لازم به یادآوری است که اتحاد اروپا قاعده‌ها عاید به تطبیق نظام عمومی امتیازها را به قرار مشترک شورای اروپا و کمیسیون اروپا از 25 اکتبر سال 2012 قبول کرده است. در اساس مقررات قاعده‌های ذکر شده، اتحاد اروپا به کشورهای رو به انکشاف امکانیت می‌دهد که ضمن وارد نمودن مال و محصولات به بازار اتحاد اروپا از آنها باج‌های وارداتی ستانیده نشوند. موافق ماده 9 قاعده‌های ذکر شده، یکی از شرط‌های مهم تطبیق امتیازهای تجارتی نسبت کشورهای رو به انکشاف این همراه شدن کشورهای رو به ترقی با 27 کنونسیون‌ها و پروتکل‌های بین‌المللی میباشد که کنونسیون مذکور از جمله آنهاست. باید اشاره کرد که همراهشوی تاجیکستان با کنونسیون مذکور اینچنین خصوصیت مثبت سیاسی داشته نفوذ و منزلت تاجیکستان را در سمت تأمین احترام و رعایت حقوق انسان در نزد شریکان اروپایی و آمریکایی تحکیم نماید. موضوع همراهشوی تاجیکستان با این کنونسیون بارها در مشورت‌های سیاسی دوجانبه با کشورهای اروپا و آمریکا اینچنین در مکالمه‌های دوجانبه عاید به حقوق انسان مورد محاکمه قرار گرفته بودند. با نظرداشت عاقبت‌های سیاسی و اقتصادی اظهار شده، محترم وکیلان مجلس نمایندگان جمهوری تاجیکستان احتراماً خواهش کرده می شود که همراهشوی تاجیکستان با کنونسیون نامبرده جانبداری کرده شود. در آخر به شما محترم وکیلان مجلس نمایندگان برای دستگیری و همکاری دائمیتان مینه‌داری خود را بیان می نمایم. تشکر برای توجهتان.